پروازهای آینده چگونه خواهند بود؟ نوآوری حرف اول را در نمایشگاه صنایع هوایی در فارنبرای بریتانیا میزند. ایده های نو در صنعت حمل و نقل هوایی در این نمایشگاه خود را در شکل پروژه های اجرایی به مخاطبان معرفی کردند. برخی از آنها هیچ شباهتی به ابزارهای امروزی ندارند و سازندگانشان ادعا می کند که آینده صنعت هوانوردی را در سالهای نچندان دور رقم می زند. شرکت اروپایی ایرباس آیپد را به داخل کابین خلبان آورده. ابزار لمسی که در زندگی روزانه میلیون ها نفر به کار گرفته می شود می تواند به خلبان برای محاسبات پرواز کمک کند. یکی از مسئولان شرکت ایرباس می گوید بچه های ما از آیپد هر روز استفاده می کنند. حالا ما می توانیم سیستم مشابهی را به کاربران هواپیماهای ایرباس خود معرفی کنیم. مخصوصا اینکه چنین ابزاری از نظر سادگی فوق العاده است. در نمایشگاه هوایی فارنبرا غرفه مخصوصی برای نوآوری و اختراعات جدید وجود دارد. محصولی که دانشگاه کاردیف ولز آن را تولید کرده، آسیب‌هایی را که به بدنه هواپیما وارد شده در همان لحظه شناسایی می‌کند. مسئول این پروژه می‌گوید: کار این ابزار یافتن مشکلات بدنه هواپیماست. به این ترتیب ما قادر خواهیم بود که در همان مراحل اولیه پدید آمدن مشکل آن را شناسایی کنیم. سنسورها یا حسگرایی در درون بدنه کار گذاشته شدند که هر گونه موج ایجاد شده ناشی از آسیب را جذب می‌کنند. سیگنالی که این سنسورها جذب می‌کنند حاوی اطلاعاتی است که می‌تواند محل دقیق آسیب را نشان بدهد. شرکت ورجین هم برای اولین بار از فضاپیمای مسافرتی خود در اندازه واقعی پرده برداری کرد. صدها نفر برای سفر با این فضاپیما اعلام آمادگی کردند. بلیت رفت و برگشت به فضا 200,000 دلار.